تاریخ بنویس کسانی جانشان را فدای آزادی کردند بی آنکه طعمش را چشیده باشند. آنها برای روشنایی جنگیدند در زمانی که سهمشان تنها تاریکی بود. برای فردایی که هرگز طلوعش را ندیدند ایستادند، زخمی شدند، افتادند و خاموش شدند. آنها جنگیدند نه از سر کینه که از سر عشق، عشق به این که این خاک سزاوار زنجیر نیست و انسان برای خم شدن آفریده نشده است. جانشان را سپر کردند تا واژه آزادی از معنا تهی نشود، تا تاریخ یک بار هم که شده شرم نکند از آنچه بر این سرزمین گذشت. آنها رفتند تا آزادی زنده بماند، خونشان بر زمین نریخت تا فراموش شوند، ریخت تا ریشه بدوانند، تا هر نسلی که می آید بداند آزادی هدیه نیست. بهایش جان کسانی است که هرگز آزاد زندگی نکردند. اگر فردا نفسی آزاد کشیدید، اگر سخنی بی هراس گفتید، بدانید که پشت هر نفس، پشت هر واژه، سایه آنها ایستاده است.